آقا ببین چی کار کردی؟ یعنی چی؟ بیا ببین خب. آقا خیلی خسارت دیده. خسارت دیده؟ آقا شما حد حاضر نیستی به ماشین منو نگاه کنی، حالا میپرسی خسارت دیده؟ من که عذرخواهی کردم. آقا عذرخواهی کردم یعنی چی؟ مثل که شما اصلا متوجه نیستی من چی؟ آقا من شرمنده‌ام. شریفترین اخلاق بردباری، تواضع و نرمخویی است. مؤسسه مالی و اعتباری عسکری